وقتی داریم رزومه آماده می‌کنیم آیا اطلاعات یا محتوایی هست که ممکنه بر علیه ما عمل بکنه و نباید اونو توی رزومه قرار بدیم؟ سلام، من مجید بسطامی هستم و در این ویدیو میخوام در مورد 7 موردی که اگر در رزومه هست اونها رو باید حذف بکنید بهتون توضیحاتی ارائه بدم. ما بعضی از این اطلاعات رو حذف می‌کنیم برای اینکه نمی‌خوایم رزوممون زود حذف بشه، بعضی از اینا رو حذف می‌کنیم چون نمی‌خوایم رزوممون خیلی غیر حرفه‌ای به نظر بیاد و بعضی از اینا رو هم حذف می‌کنیم فقط به خاطر اینکه فضای بیشتری داشته باشیم. اطلاعات زائد بی‌فایده‌ای ان، ما دنبال ارائه اطلاعات بهتر و مفیدتر هستیم، برای همین اینا رو حذف می‌کنیم، جای بیشتری داریم می‌تونیم با اطلاعات مفیدتر و کاربردی‌تر در واقع جایگزین کنیم. اما خب بریم سر این 7 مورد. مورد اول، به هیچ وجه اطلاعات شخصی که درست نیست در رزومه قرار داده بشه و بر اساس قوانین هم کارفرما حق نداره اونها رو از شما سوال بکنه در رزومه قرار ندید. مثل اینکه مثلا من متأهل هستم، سنم چقدره، بچه دارم یا ندارم و نظایر اون که متاسفانه در رزومه ایرانی‌ها خیلی زیاده. البته الان نسبتاً کمتر شده، شاید به خاطر اینکه افراد بیشتری دیگه میدونن این اطلاعات رو نباید قرار بدن، ولی من هنوز هم در رزومه‌های زیادی میبینم که با این نوع اطلاعات شروع میشه. من خدمت سربازی رفتم یا نرفتم، ازدواج کردم یا نه، چند تا بچه دارم. خب این اطلاعات در ایران ممکنه کاربرد داشته باشه چون کمک بکنه به کاریابی شما، ولی در کانادا اصلا کارفرما حق نداره این اطلاعات رو بپرسه و قرار دادن این اطلاعات در رزومه یعنی که شما اصلا فضای کاری کانادا رو نمیشناسید. برای همین این جزء اون مواردی که حتما باید حذف کنیم. این نوع اطلاعات رو اصلا قرار نمیدیم. چه اطلاعاتی قرار میدیم؟ اسم خودمون رو، اطلاعات تماس خودمون رو و آدرسمون رو. حالا میریم سر نکته دوم در مورد آدرس. آدرس تا چندی پیش یه روند خیلی عادی بود، مثلا چون اکثرا رزومه ها رو به صورت کاغذی مستقیما به کارفرما ارائه میدادیم یا روی وبسایتشون در واقع پست میکردیم، لود میکردیم، آدرس کامل قرار میدادن. یه روند خیلی خیلی عادی بود. ولی الان چندین ساله که دیگه این روند اصلا توصیه نمیشه، مثلا که ما رزومه ها رو در جاهای مختلف ممکنه آپلود کنیم، در جاب بورد ها ممکنه آپلود بکنیم. به هر حال اطلاعات ما رو افراد خیلی خیلی زیادی میتونن در دسترس داشته باشن. برای همین برای حفظ پرایوسی دیگه اصلا قرار دادن آدرس کامل مرسوم نیست و توصیه میشه که آدرس رو فقط در حد شهر و در واقع استان، توی کانادا فقط شما شهر و استان قرار میدید. اگر در خارج از کانادا دارید برای کانادا اقدام میکنید، در شهر و در واقع کشور. همین برای آدرس کفایت میکنه. البته حالا قرار دادن پستال کد از اون مواردیه که من توصیه میکنم قرار بدیم، چون به صورت کلی اون اریای ما رو میگه. مثلا اگه شما فقط بگین تورنتو، خب یه شهر خیلی خیلی بزرگیه. برای بعضی از کارفرماها اینکه نیروی کاریشون چقدر فاصله داره تا محل کار اهمیت داره. برای همین قرار دادن پستال کد به هر حال مورد مناسبیه، مورد خوبیه، ولی قرار دادن کل آدرس رو خب توصیه نمی‌کنم. مورد سوم که توصیه می‌کنم جایگزین کنید بحث ابجکتیو استیتمنت. این یه عبارت خیلی مرسومی بود و هنوزم هست، هنوزم در خیلی از رزومه‌ها قرار میدن و اونم این که بعد از اطلاعات شخصی در واقع به صورت یه استیتمنتی فرد توضیح میده که من دنبال چه کاری هستم. مثلا دنبال کار پارت تایمم، فول تایمم، کژوالم، ویکندم و چی و چی، و یه در واقع یک تصویری از اون چیزی که انتظار داره رو توی کار میاره. باز این خیلی مرسوم بود، چون مخصوصا وقتی افراد به شرکت‌های بزرگتر مراجعه میکردن، شرکت‌هایی که تنوع پوزیشن دارن، به صورت مراجعه حضوری مراجعه میکردن یا روی وبسایتشون در واقع رزومه‌شون رو آپلود میکردن، میخواستن توضیح بدن که دنبال چه تیپ کاری هستن. الان دیگه این خیلی مرسوم نیست، مخصوصا وقتی شما از جاب های لول پایین‌تر میرید به سمت بالاتر. توصیه اینه که از این استیتمنت دیگه استفاده نکنید، از تگلاین استفاده کنید. با تگلاین در واقع تغییر بدین که تگلاین در واقع توضیح میده که شما تخصصتون چیه و حالا بحثای دیگه که نمیخوام اینجا با جزئیات وارد شم. فعلا ما میخوایم بگیم چی رو ریموو کنیم. پس مورد سوم حذف ابجکتیو استیتمنت بود، مخصوصا برای پوزیشن‌های میانی به بالا. لطفاً اگه تا اینجا از این محتوا خوشتون اومده حتما لایک کنید و اگر تا الان عضو کانال ما نشدید حتما عضو کانال ما هم بشید. مورد چهارم بحث سوابق شغلی نامرتبط یا تسک‌ها و مسئولیت‌های نامرتبطه. خب قدیم اینطور مرسوم بود که به افراد توصیه می‌کردن از زمانی که شما های اسکول رو تموم کردین تمام سوابق شغلیتون رو توی رزومه بیارین و این سبب میشد که خب چه بسا هر چقدر شما می‌خواستین اینو کوچیک بکنین، مثلا رزومتون دیگه 3 صفحه ممکن بود بشه.
الان تأکید این هست که شما این زمان رو محدود بکنید به 10 تا 15 سال گذشته. قبل از اون رو اگر میخواید برید در واقع به کمترین میزان خودش بیارید، مخصوصا تو مشاغلی که خیلی تغییرات بازار کارشون شدیده، مثل حوزه آیتی. اصلا سوابق مثلا 20 سال پیش شما تأثیر آنچنانی نداره. پس اگرم میخواید بیان بکنید در حد اینکه شما برای چه کارفرمایی کار کردید کفایت میکنه، که حالا با دیتیلات چه کاری کردید چندان اهمیتی نداره. البته یکی دو تا نکته جزئی داره که حالا من چون نمیخوام این ویدیو رو خیلی طولانی بکنم از اونا میگذرم، ولی در بحث‌های مشاورهمون بسته به جنس کار افراد و کاری که میخوان براش اپلای بکنن ما گاهی موقع به سوابق قبل‌تر هم برمیگردیم. ولی این جنرال به عنوان یک قاعده کلی بدونیم که سوابق شغلی رو محدود بکنیم به حداکثر 10 تا 15 سال گذشته و زیر اون سوابق شغلی هم وقتی داریم تسک‌ها و ریسپانسیبیلیتی ها رو توضیح میدیم اونایی رو توضیح بدیم که به این پوزیشنمون مرتبطه، به اون جابی که داریم براش اپلای میکنیم مرتبطه. آوردن یه حجم زیادی از اطلاعات غیر مرتبط در واقع که از اون مواردی که باید حتما از توی رزوممون حذف بکنیم. بخش چهارمی که بعد اون حذف بکنیم اطلاعات تحصیلی نامرتبطه. مثلا من دیدم خیلی از افرادی که از دانشگاه فارغ التحصیل میشن، یعنی کسایی که مستقیم از دبیرستان رفتن دانشگاه، چه بسا مثلا مسترز هم گرفتن، هنوز اطلاعات دبیرستانشون رو توی رزومه بیان میکنن. خب اطلاعات دبیرستان ممکنه برای کسی که تازه دیپلم گرفته رفته دانشگاه و رزومش حالا اطلاعات خیلی زیادی نداره، میخواد جایی اپلای بکنه، خب اطلاعات دبیرستان مخصوصا این که حالا یه کارهای خاصی مثلا دوره کوآپ در دبیرستان گذرونده باشه ممکنه فایده داشته باشه. ولی وقتی شما بالاتر از اون میرید باید حجم این اطلاعات تحصیلی یا غیر مرتبط یا دیگه در واقع نچندان مهم رو باید در واقع حذف بکنید. همین تفاوت هست در ویدئویی که در مورد انواع رزومه از نظر دسته‌بندی توضیح دادیم که لینکش من اینجا الان قرار میدم. اونجا توضیح دادیم که تو این دسته‌بندی‌ها ما رزومه فانکشنال و رزومه ریورس کرونولوژیکال چه تفاوتی با هم دارن. خب شما وقتی رزومتون فانکشناله منطقیه که برگردید یه سری دروس و یه سری پروژه‌هایی که در دانشگاه مثلا تو انجام دادید اونا رو توضیح بدید. وقتی ریورس کرونولوژیکال میرید مثلا سابقه شغلی پیدا میکنید دیگه پرداختن به این جور اطلاعات همه اضافه است. یادمون باشه که در پروسه آماده کردن رزومه باید به این توجه بکنیم که چقدر میتونیم مقاومت بکنیم در مورد حذف شدن، چون انتخاب رزومه یک فرآیند حذفیه. من یه ویدیو قبلا در این باره دارم، لطفا اگر علاقه‌مند بودین اون بالاها پیدا بکنید. لینکش رو در انتهای این توضیحات این ویدیو میتونید لینکش رو پیدا بکنید و حتما اون رو ببینید. مورد ششم برمیگرده به بحث نحوه معرفی مهارت‌ها و بخش سابقه شغلی. البته اینا رو میشه اصلا تفکیک کرد، من حالا با هم دیگه میارمشون. تو بخش مهارت‌ها یه چیزی که من در بعضی از رزومه‌ها دیدم اینه که مثلا چون این رزومه رو قبلا آماده کردن، مثلا 10 سال پیش آماده کردن، یه سری از مهارت‌ها همینطور توش مونده. مثلا فرض کنید شما توی فردی هستید تو حوزه آیتی و دارید برای پوزیشن اپلای میکنید و توی حوزه آیتی، حالا توی لول بالا در حوزه آیتی هستید، بعد مثلا شما اشاره کنید به اینکه من آفیس بلدم یا من ویندوز بلدم. البته وقت پوزیشن شما طوریه که مثلا تسلط کامل به ویندوز خودش یه استه، اصلا یه مورد حتی شاید ممکنه ریکوایرمنت باشه برای اون پوزیشن، ولی من منظورم این عبارت‌های کلیه، عبارت‌های کلی که فرض کنید 10 سال پیش خیلی مرسوم بود، مثلا چون تعداد افرادی که فرض کن اکسل نمیدونستن خیلی زیاد بود، افرادی که اکسل میدونستن خیلی کم بود، افراد توی رزومهشون به این اشاره میکردن. حالا هم الان میبینید که بسیاری از افراد این بندا رو توی رزومهشون قرار میدن، در حالی که بسته به نوع کار، بسته به انتظاراتی که اون فیلد داره، بعضی از اینا دیگه ممکنه مهارت‌های کاملا کهنه شده، یعنی کهنه شده به این معنا که اصلا اگر اون مهارت رو نداشته باشی اصلا معنی نداره که بخوای برای این کار اپلای بکنی. توجه داشته باشین در مورد همین اکسل، یه وقتی شما فرض کنید یه فردی هستید میخواید برای یه پوزیشنی که میخواید برید توی آفیس مثلا به عنوان آفیس ادمین اپلای بکنید، خب ورد و اکسل و اینا جزو مهارت‌های خیلی مورد نیاز، ریکوایرمنت، همه دنبالشن، مخصوصا اگه شما تسلطتون روی اکسل خیلی بالاتر باشه خیلی کمک میکنه. اینجا میتونه یه اسست باشه، چون این یه مهارت رلوونت توی به کار ما. اون رف پوینت ها یادتون هست، من یه ویدئویی در مورد رف پوینت ها دارم، الان لینکش رو اینجا قرار میدم، حتما برگردید رو نگاه بکنید. به هر حال برای چنین فردی وقتی داره به عنوان آفیس ادمین اپلای میکنه، دونستن آفیس 365 یه اسست خیلی مهمه
ولی برای یه فردی که تو حوزه آیتی سابقه داره و داره برای پوزیشن آیتی مثلا اپلای میکنه چه بس اصلا ضرورتی نداره بیان این، چون بای دیفالت باید اینو بدونه. به هر حال یکی از مواردی که تو رزومه ها خیلی زیاد من میبینم وقتی رزومه رو داریم اینجا ریویو میکنیم و اصلاح میکنیم و اینها، این مهارت‌های کهنه شده است، مهارت‌هایی که ممکنه 5 سال پیش، 6 سال پیش، 10 سال پیش برای فلان پوزیشن قرار دادنش خوب بوده ولی الان دیگه ضرورتی نداره. یا در مورد سافت‌ورایی که دیگه کاملا از بازار خارج شدن، این دیگه خیلی خیلی زیاده. من قبول دارم که به هر حال ممکنه شما یه وقتی گذاشتین مثلا فلان سافت‌ور رو 10 سال پیش یاد گرفتین، اون زمان خیلی سافت‌ور مطرحی بوده، خیلی لازم بوده دونستنش، ولی الان مثلا می‌بینید کمتر از 1% هم تو مارکت شاید اون سافت‌ور رو دیگه استفاده نمی‌کنن، چون کمپانیش مثلا سالا پیش مرج شده، اصلا سافت‌ور از بازار خارج شده. برای همین قرار دادن این توی رزومه نه تنها هیچ کمکی به شما نمیکنه، فضای رزومتون رو اشغال میکنه، بعد که یه تصویری ارائه میده که انگار شما نمیدونید که الان نیاز بازار کار چی هست و دارید هنوز یه چیز خیلی کهنه‌ای که اصلا دیگه ربطی نداره به نیاز امروز بازار کار در واقع اون رو عرضه میکنید. پس به جای این ما اینو باید با چی جایگزین کنیم؟ ما باید این رو با محتوای جایگزین کنیم، با اون مهارت‌های جایگزین کنیم که مهارت‌های امروز، نیاز امروزه، کارفرما امروز دنبالشن، که ما در ویدیوهای دیگه‌ای توضیح دادیم که ما این مهارت‌ها رو چجوری شناسایی کنیم، منابع ما برای آشنایی با اینا چیه، چجوری خودمون رو آپدیت کنیم و چجوری اینا رو توی رزومه در واقع بیاریم که بدونیم توی اون رقابتی که وجود داره باز یکی از اون پوینت‌های اصلی اینه که ما چیکار کنیم، خودمون رو اکسپشنال بکنیم از طریق بیان مهارت‌هایی که نیاز امروزه. پس حذف در واقع مهارت‌های کهنه و دموده و از رده خارج شده در واقع میشه یکی از نکات اصلی که شما باید در رزومه بهش توجه داشته باشین. نکته‌ای که حالا میتونیم جداگانه بیان کنیم یا همونطوری گفتم من حالا کنار همین بیان میکنم، بحث اکشن ورباست که توی ریسپانسیبیلیتی ها خیلی مهمن. اکشن وربا در واقع بیان میکنن که شما فعالیت‌هایی که مدام دارید انجام میدید چی هست و انتخاب درست اکشن وربا در واقع مهارت‌های شما رو معرفی میکنه و این باز برمیگرده به اون که مهارت‌هایی که امروز نیاز هست چی هست. متاسفانه ما به اکشن وربا توجه نداریم. من افراد زیادی رو میبینم تو رزومه‌شون مثلا میبینین 4 تا 5 تا فعل هی مرتب تکرار میشه. prepare, provide, do this, do that. حتی منظورم واژه do رو به کار میبرن. get، یه سری کلمات، یه سری افعالی که خیلی ویگن و هیچ مشخص نمیکنن که دقیقاً یعنی چی، در حالی که اگه شما اینا رو با هم جابجا کنید، مثلا شما به جای خود مثلا prepare documents مثلا شما میتونید برید ببینید اصل اون داکیومنت چیه، متناسب با اون بیارید در واقع اکشن ورب مناسب خودش رو اونجا قرار بدید. شما مثلا دارید ریپورت میکنید، اولویت میکنید، اسس میکنید، اپتیمایز میکنید، همه اینا فعلایی هستند که بسیار قوی تر از اون فعلایی که مرتب تکرار میشن و میتونن یک مهارت رو هم در واقع معرفی بکنن، مخصوصا اگر در کنارش وقتی اینا رو بیان میکنیم همیشه گفتیم اگر شما به یک سافت‌ورایی، به یک سیستمایی، به یک استانداردایی و نظایر اون به عنوان کلمات کلیدی اشاره بکنید، مثلا وقتی ریپورت میگین که ریپورت ارائه دادین، ریپورت رو تو چه فرمتی ارائه دادین، مثلا چه سافت‌وری استفاده کردین و نظایر اون، وقت این میتونه خیلی جایگزین قوی باشه برای اون افعالی که مثل پریپر و پروواید و اینا که عملا هیچ چیزی نمیگن به طرف مقابل که چه کاری در واقع شما دارید انجام میدید. آخرین موردی که من توصیه میکنم حتما از رزومه ها حذف بکنید و متاسفانه افرادی که مقدار قدیمی تر هستن در بازار کار کانادا، حتی کسایی که سالهاست اینجا زندگی میکنن، این عبارت رو هنوز هی به کار میبرن. بحث اشاره به رفرنس هاست، بحث این که من رفرنس های آماده دارم. عبارت کلیشه‌ای که معمولا استفاده میکنن، یکی از البته عبارت های کلیشه‌ای، معمولا میگن references available on request. همه کارفرما با دیفالت بناشون برای اینه که حتما شما رفرنس دارید و حتما رفرنس رو بعد از اینکه جلسه مصاحبه انجام شد اگر لازم بود ازتون میخوان که فهرست رفرنس رو ارائه بدید. اصلا نیازی به بیانش نیست. یعنی قرار دادنش توی رزومه هم فضا اشغال میکنه، هم یه جور این حس رو میده که شما یه مقدار آپدیت هستید از این تغییرات اتفاق افتاده در بازار کار کانادا. من بندام تموم شده، ولی یه مورد رو به عنوان تیپ نهایی میخوام اشاره کنم بهتون و اون این که هنوز من در بعضی از رزومه ها میبینم که در انتها
بخشایی میذارن که الان دیگه ما نمیذاریم. آره 15 سال پیش اینا مرسوم بود، مثلا اشاره به هابیا، به اینترستا، یا حتی توانایی‌های زبانی که خیلی میتونه اتفاقا مهم باشه. حالا اون هابیا و اینا اصلا اهمیتش یه دلیلی داشت اون دوره که اینا رو میذاشتن که نمیخوام وارد جزئیاتش بشم، ولی سالهاست که دیگه ما همچین چیزایی توی رزومه نداریم. ولی بحث زبان و مهارت‌های زبانی که میتونه خیلی مهم باشه، اون خب ممکنه محل سوال بشه که چرا این دیگه یه سکشن جدا در رزومه نداره. نه، بسته به این که برای اون پوزیشن چقدر دونستن یک زبان دیگه یک asset باشه یا حتی ریکوایرمنت باشه. مثلا شما در کانادا فرض کنید فرنچ هم بدونید یا اصلا یه زبان دیگه بدونید غیر انگلیسی، مثلا چاینیز بدونید یا حتی همین فارسی بدونید. چه بسا برای پوزیشنی مثلا مهم باشه که شما فارسی هم بدونید. این بیانش توی رزومه خیلی مهمه، ولی اینکه به عنوان یه سکشن در انتهای رزومه ما اینو بیاریم، این دیگه سالهاست که دیگه مرسوم نیست و ما به اشکال دیگه‌ای در واقع در ابتدای رزومه تو بخش پروفایل وقتی احیانا بخوایم سکشن مهارت‌ها رو جدا کنیم بهش اشاره می‌کنیم، یا تو قالب در واقع تسک‌ها و ریسپانسیبیلیتی‌ها اونجا اشاره می‌کنیم که از این مهارت زبانی در واقع چه استفاده‌هایی بردیم، چه خدماتی تونستیم ارائه بدیم و نظایر اونها. برای به عنوان سکشن مجزا دیگه در انتهای رزومه بخش زبان رو تفکیک نمی‌کنیم و جداگانه بیان نمی‌کنیم. سپاس که تا پایان همراه من بودید. امیدوارم که محتوایی که اینجا ارائه شد به کارتون بیاد و سبب بشه که بتونین رزومتون رو بهبود ببخشید اگر یکی از این ضعف‌ها و نقصان‌ها درون رزومتون هست و اون رو با محتوای بهتری جایگزین بکنید. سپاس و بدرود.